سلام و درود. برنامه راهنمای کامل صعود به نوشاخ را از اینجا آغاز می‌کنم. اینجا در واقع قسمت بالای دره وردوج است که به منطقه زیباک ختم میشه. همان طوری که شما در تصاویر قبلی دیدین که از این منطقه زیباک هست و در سال 2020 گرفته شده است، اکنون این منطقه را از هوا و تصاویر ستلایت دوباره مرور خواهیم کرد. در اینجا لازم است که یک توضیح عرض کنم خدمت شما برای مسیرهای دسترسی. منطقه زیباک در واقع جایی است که دو راه اصلی رسیدن به نوشاخ به اینجا منتهی میشه. یکی همین راهی است که از فیض آباد در واقع از بدخشان، از فیض آباد بدخشان به اینجا میرسد از این طریق دره وردود، و راه دیگری است که از طریق دره پنشیر، کوتل انجمن، منطقه اسکازر، سنگلیچ، اسکاتول و از کنار کوی بندکه در واقع اینجا میرسد. این آواره که شما دیدین در واقع آبی است که از همان منطقه کوتل انجمن و قسمتش حتی از مرز نورستان سرچشمه میگیرد و از کنار کوههای بسیار بلندشون، کوی بندکه، کوی شاه انجمن، کوی گویباز، کوی ششگل و غیره آغاز می شود
و منطقه بسیار یخچالی و منطقه سخت. البته ما راهی که از پنجشیر، کدل انجمن و اسکازر و سنگلیش میاد به شما توصیه نمی‌کنیم، مگر اینکه وسایل بسیار قوی آفرود داشته باشین، موتورسیکل و یا اینکه پیاده بیاییم. در غیر آن من به شما توصیه میکنم که از مسیر کابل، یعنی از هر جای دنیا به کابل برسیم. بعد از کابل از طریق راه زمینی از طریق کتل سالنگ به ولایت بغلان، بعد ولایت کندوز، اخبار، بعد از اون به فیض آباد بدخشان بیاییم. قبل از او که در فیض آباد برسیم شما لازم است که در کابل از اداره توریسم کابل یک راهنمایی و هماهنگی داشته باشین. بعد اداره توریسم بدخشان یا در فیض آباد هم اونجا هم شما باید مراجعه بکنید، یک راهنمایی و اجازه و مسائل دیگه از اونجا اخذ بکنید. بعد از طریق همین راه فیض آباد، بهارک، دره وردوچ و میرسیم به دره زیباک. بسیار خوب. بعد از منطقه زیباک همطور که اینجا شما در تصویر میدید منطقه است به نام زرخان. این منطقه زرخان یک شعبه کوچیک از این رود به اصطلاح وردوچ است که از نزدیکای اشکاشم منشأ میگیرد و بسیار آبخیز است و این جاده هم در حال بازسازی هست. فکر نمی کنم از سال 2020 تا حالا بعد از این تحولات کدام تغییری در این جاده آمده باشد. همونطور که شما میبینید قسمت‌های از آسفالت شده ولی قسمت‌های مهمش مثل پل‌های عمده و پلچک‌ها متاسفانه تکمیل نشده، باقی مانده است و امیدوارم که در سالهای آینده تکمیل شود. بعد از منطقه زرخان شما منطقه به نام منطقه کم خواننده های خیلی مشهور داره، بله، و بسیار نزدیک است به اشکاشم و یک کوتل و یک تپه در واقع بین این منطقه و اشکاشم قرار داره و این راه است بسیار راحت و آسان که شما با موتورهای شخصی و موتورهای خرد بتونین از کابل تا اینجا تا اشکاشم و حتی تا قازیده به راحتی برسید. بله، اینجا همون بعد از منطقه زرخان است در مسیر اشکاشم و منطقه به نام بازگیر است که خواننده های محلی آن را شما میشناسین. بعد اشکاشم برسیم، طرف چپ جاده عمومی و طرف راست یک دره است که آب اشکاشم از ارتفاعات نزدیک نوشاخ منشأ میگیرد. و در عکس‌ها شما تصاویر منطقه را میبینید، همین کوها رو که در ستلایت هست میبینید و بعد وضعیت جاده و سرک را. و این تصاویر ما در سال 2020 وقتی در از کابل و فیض آباد آمدیم نزدیکای غروب رسیدیم، نور خیلی خوبی بود، عکسای خیلی زیبایی بود که برای شما به اشتراک گذاشتیم. بعد میرسیم به منطقه اشکاشم. اشکاشم مرکز یک ولسوالی به همین نام است، در واقع بندر اشکاشم نامیده میشه چون در واقع مرز دارد با تاجیکستان و منطقه ارتفاعش بلند 2600 متر به بالا هست، بسیار آب زیاد دارد، مناطق مرتفع خوش آب و هواست، اما یک مقدار حتی در تابستان هم سرد است. به بازار اشکاشم رسیدیم. این بازار دم غروب ما آمدیم اینجا، وقت رسیدیم بسته شده بود. اینجا شما نمای عمومی حتی دره واخان و کوههای 6000 7000 دره واخان میبینید و همون بازار در صبح روز بعد. و تصاویری از خودم که یه مقدار خسته بودیم ولی بهت زده اما هیجان آمیز بود. در اینجا نمای دیگری از اشکاشم به طرف تاجیکستان رو میبینید و در واقع تصاویر اصلی ما به طرف مرز تاجیکستان عبور میکنیم و در بالا شما دریای پنجه که همون قسمت بالای دریای آموز، در پایین عکس های واقعی
همان منطقه را شما میبینید و اینجا اشکاشم تاجیکستان رو میبینید و مرز مشترک و در واقع بازار مشترک بین افغانستان و تاجیکستان در میانه دریای پنج را میبینید و این جاده آسفالت در واقع تا مرز تاجیکستان امتداد و ادامه همطور که ما حرکت میکنیم ادامه آب دریای پنج و طرف شغنان بدخشان است. در واقع شما این مسیر رو میبینید در نسبتاً وسیع میشه و هر دو طرف هم طرف افغانستان و هم طرف تاجیکستان رو میبینید و از این به بعد به طرف شغنان حرکت میکند و شغنان درواز و طرف تاجیکستان. در واقع یک راه دسترسی از خاک تاجیکستان هم از همینجاست. در گذشته خیلی رایج بود که خارجی ها می آمدن دوشنبه تاجیکستان، بعد در خروج تاجیکستان کنسولگری افغانستان به توریستا و کوهنوردان ویزا میداد و از اینجا از این پل آنها عبور میکردن می آمدن به اشکاشم و از این به بعد به قازیده و نوشاخ سفر میکردن یا به واخان. اکنون دقیقا نمیدانیم که آیا این راه امکان گرفتن ویزا از دوشنبه و یا مخصوصا از خارج وجود دارد یا نه، ولی فعلا به خاطر اینکه مشکلات امنیتی نیست ما به شما توصیه میکنیم که به کابل بیاین. از کابل پرواز به بدخشان شاید میسر شود و حتی اینجا یک فرودگاه محلی هست که برخی هواپیمای کوچیک مخصوصا هواپیماهای سازمان ملل به اینجا نشست میکنند. شما تصاویر منطقه اشکاشم تاجیکستان رو میبینید و اینجا در واقع قسمتی از اولیای یا بالای همان پامیر هایوی است در طرف تاجیکستان و در طرف افغانستان شما این ایرپورت یا میدان هوایی اشکاشم رو میبینید. در واقع اشکاشم اینجا ختم میشه. بله، کل میدان هوایی همین یک کانتینر سرخ است و یک میدان خاکی هست که فقط هلیکوپتر و هواپیماهای خرد میتونه اینجا بشیند و کدام لین هوایی منظمی ندارد. بسیار خب، بعد از این شما دریای پنج رو میبینید، طرف تاجیکستان پامیر هایوی و طرف افغانستان که راه به طرف دره واخان میرد و از اینجا در واقع از همین تنگی به بعد ما ولسوالی واخان یا دره واخان داریم. اولین قریه واخان به نام فتور یا در واقع قطور نام دارد اینجا، همین سبزی که میبینید و این دریای پنج اون طرف شما تاجیکستان رو میبینید و بعد از این فتور باز ما یک منطقه تنگی دیگری داریم که لندسلاید یا فرو ریختن سنگ و کوه را داریم و منطقه نسبتاً باریک است بین افغانستان و تاجیکستان و این میاندر یا قوس دریای پنج را میبینید. بعد از او ما منطقه قازیده را داریم. در ادامه شما به طور مستقیم میتونید به دره واخان سفر کنید. کسایی که میخوان ادامه بدن باید به خاندود مرکز ولسوالی، از اینجا به گازخان، از اینجا به سرحد بروغیل و از اینجا به پامیر کلان و یا پامیر خرد و جاهایی که به اصطلاح جیلق چقمقنین و در واقع پامیر خرد افغانستان است که قرقیز ها است که اکنون جاده آن هم به طور مقدماتی ساخته شده است و با موتر هم شما میتونید سفر کنید، اما مسیر بسیار طولانی است. بسیار خوب، ما رسیدیم به همون منطقه لندسلاید. اینجا در واقع این لندسلاید بسیار عظیم، در واقع فروریزش کوه، قسمتی از کوههای هندوکوش است که در در واقع اینجا یک زمان مسدود کرده بوده، شاید در قرنهای گذشته، و شما این سنگلاخ‌ها و فروریزی واریزه ها رو هم در عکس دیدین و حتی زمین‌های زراعتی این منطقه رو هم این سنگلاخ‌ها می‌بینید بسیار سنگلاخ است. در واقع اینجا حاصل نمیدهد، اگرچه ارتفاعش 2500 2600 هست اما خیلی بلند نیست، ولی همین سنگلاخ بودنش باعث شده است که چندان حاصل خیز نیست. زراعت به اون صورت حاصل نمیدهد و زمان و فرصت کشت و زر هم بسیار محدود است. شما طرف تاجیکستان رو میبینید و قازیده که در واقع
دروازه است برای نوشاخ. تمام هماهنگی‌های بعدی از اینجا شروع میشه، تا اینجا موتر میاد، بعد از این جاده نیست. شما باید با مردم محلی، ارباب و حاکم همین منطقه در واقع هماهنگی بکنید. اونها برای شما باربرای محلی را پیدا میکند و با نرخ مشخص و معین از این به بعد شما به کمک باربرهای محلی سفر